چطور دلار فیک رو از دلار اصلی تشخیص بدیم و بهترین راه خرید و فروش دلار داخل ایران چه هستش؟ سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که راهکارهای اصولی خرید و فروش دلار داخل ایران رو بهتون آموزش بدم. همونجور که احتمالاً میدونی ایران درگیر تورم‌های شدیدی هست که هر روزه داره ارزش پول ما کمتر و کمتر میشه. یکی از ساده ترین کارهایی که شما میتونید برای حفظ کردن ارزش پول خودتون انجام بدین خرید کردن دلاره، که البته راههای خیلی حرفه‌ای تری هم هستش که شما میتونید به نسبت تورم حتی پول خودتون رو رشد بدید. خرید کردن دلار سرمایه گذاری به حساب نمیاد، اینو اشتباه برداشت نکنید. صرفا راهی هستش که فقط جلوگیری بکنین از کاهش ارزش پول خودتون. حالا اگر این کار رو شما به شکل اشتباهی انجام بدین، دلار رو از افراد نامعتبر خریداری بکنید یا حتی دلاری که میگیرین نتونین تشخیص بدین که دلار اصلی هستش یا فیک، عملا دارین پول خودتون رو دو دستی میسوزونین و راهی هم برای پیگیری این موضوع وجود نداره. حالا اگر میخواین دلار خریداری بکنین، حتما بهتون توصیه میکنم که از طلا فروشی‌ها یا حتی صرافی‌هایی که دارای مجوز هستن این کار رو انجام بدین. ممکنه که به چند تا صرافی یا طلا فروش مراجعه بکنین، بهتون اعلام بکنن که ما فروش دلار نداریم، ولی ناامید نشین. به چند تا صرافی دیگه مراجعه بکنیم، به چند تا طلا فروشی دیگه مراجعه بکنیم، بالاخره یکیشون پیدا میشه که دلار رو به شماها میفروشه. شاید یه مقداری قیمتش بالاتر باشه، ولی حداقل خیال شماها راحت هستش که دلار واقعی رو دارین خریداری میکنین. اگر شما این کار رو از طریق دستفروشایی که تو سطح شهر هستن بخواید انجام بدین، به احتمال خیلی زیادی دلار فیک و تقلبی به شماها میفروشن که عملا دیگه شما دستتون به اون شخص هم نمیرسه، نمیتونین پیداش بکنین که در نهایت بخواین ازش شکایتی بکنین یا بخواین پولتون رو ازش پس بگیرین. حالا ما دو نوع کلی دلار در سطح دنیا داریم که این نوعی که توی تصویر دارین میبینید نوع ارتقا یافته اون هستش که ضریب امنیتی اونم خیلی بالا هستش. احتمال تقلبی بودن توی این مدلی که داریم مشاهده میکنیم به شدت پایینه. این دلاری که دست من میبینین به عنوان دلار آبی رنگ شناخته میشه که دلیل اصلی اونم این نوار آبی رنگی هستش که رو خود دلار وجود داره. دلار دیگه ای که در سطح شهر وجود داره و شما حالا میتونید خرید و فروشش رو انجام بدین، دلار سبز رنگ یا حتی دلار سفید رنگ هستش که حالا بعضی از طلا فروشی ها یا صرافی ها به این دوتا اسم اون رو میشناسن، ولی بهتون توصیه میکنم که سراغ اون مدل دلار نرید. اولا که قیمتش به نسبت این دلار آبی رنگ یه مقداری پایینتر هستش، از طرفی احتمال کلاهبرداری و تقلبی بودن توی مدل سبز رنگ خیلی بالاتره. از جهت دیگه شما توی کشورهای دیگه هم بخواید مسافرت بکنید، مثلا کشورهای حاشیه خلیج فارس یا حتی کشور ترکیه، این دلار آبی رنگ رو خیلی راحت از شما برمیدارن و چنجش میکنن، ولی دلار سبز رنگ به خاطر اینکه کلاهبرداری زیادی توی اون وجود داره، ضریب امنیتی اون به اندازه این دلار آبی رنگ نیست. از طرفی چند سالی هم هستش که یه جورایی در سطح دنیا دیگه منسوخ شده هست، اون دلار رو خیلی از شماها قبول نمیکنن. باید خیلی در سطح اون شهر بگردین تا حالا یه سوپرمارکتی جایی پیدا بکنین که از قضا با قیمت کمتری هم اون رو از شماها برداره و چنجش بکنه. ولی این دلار آبی رنگ رو خیلی راحت میتونین جاهای مختلف تو کشورها نقدش بکنین و در نهایت خرید و فروش‌های خودتون رو اونجاها انجام بدین. حالا چه ضریب‌های امنیتی برای این دلار وجود داره؟ مهمترینش همین خط آبی رنگ یا نوار آبی رنگی هستش که توی تصویر شماها مشاهده میکنید. اگر نگاه بکنید، حتی من زمانی که به اون دست میزنم میتونم متوجه بشم که یه نوار با کیفیت روی این قسمت قرار گرفته، به صورت چاپی نیستش، رنگ نیستش، یه نواری هستش که اینجا قرار گرفته. از طرف دیگه اگر شماها یه سوزن داشته باشین، این قسمتی که دارم توی تصویر بهتون نشون میدم، شما خیلی راحت میتونید با سوزن روی این قسمت وارد بشین و عملا از اون راه هم میتونید متوجه بشین که دلاری که دستتون هست یه دلار واقعی هستش. به شما توی دلارهای فیک شما نمیتونید این کار رو انجام بدین، سوزنی نمیتونید وارد این نواری که توی این قسمت هست وارد بکنید. پس این هم یکی از ضریب‌های امنیتی بالایی هستش که توی این مدل دلار وجود داره. مورد بعدی که شما میتونید بهش توجه بکنید، این قسمت طلایی رنگی هستش که توی دلار وجود داره که اگر شما روی اون دست بزنید متوجه برجستگی اون هم میتونید بشین. این دوتا قسمت رو منظورم هستش، مخصوصا این قسمتی که اینجا وجود داره.
نکته دیگه ای که باز شما باش میتونید متوجه بشین که دلاری که دستتون هست دلار واقعیه، تصویر خود بنجامین فرانکلینه که اگر توی نور بگیرین این قسمت تصویر میتونین تصویر بنجامین فرانکلین رو مشاهده بکنید. اینها راههایی هستش که شما به سادگی میتونید متوجه بشین که دلاری که دستتون هست آیا دلار واقعی و اصل هستش یا دلار فیکه، که مهمترینش همین نوار آبی رنگ و همین تکنیکی بودش که قبلتر بهتون توضیح دادم. حالا اگر شما بخواید توی ایران دلار خریداری بکنید، به خاطر ممنوعیت‌های شدیدی که دولت اعمال کرده یه جورایی دستتون بسته هست، باید توی چند تا صرافی یا چند تا طلافروشی مراجعه بکنید که در نهایت یکیشون پیدا بشه که بخواد به شماها دلار بفروشه. به این سادگی ها نمیتونید دلار رو داخل ایران خرید و فروش بکنید. از طرفی اگر بخواید روزی از کشور خارج بشین، محدودیت‌های شدیدی هم برای این موضوع اعمال شده، هم زمانی که میخواین از کشور خارج بشین، هم زمانی که میخواین به اون کشور مقصد خودتون وارد بشین. توی هر دو جهت ممنوعیت‌های شدیدی برای این موضوع اعمال شده و شما به سادگی نمیتونین حجم زیادی از پول خودتون رو به شکل دلار و اسکناس از کشور خارج و به کشور دیگه وارد بکنید. مثلا در حد 100,000 دلار، 1,000,000 دلار یا عددهای این شکلی به هیچ عنوان قابل انتقال نیستش. شما مبلغی که به سادگی میتونید از کشور انتقالش بدین و خارج بکنین به شکل اسکناس مبلغ حدوداً 10,000 دلار هستش که مشکل خاصی هم براتون به وجود نمیاره. حالا اگر بخواید با یه راهکار اصولی و درست داخل ایران خرید و فروش دلار رو انجام بدید، از طرف این محدودیتی هم که قبلتر بهتون گفتم در ارتباط با خروج ارز از کشور براتون وجود نداشته باشه، توی کشور مقصدی هم که وارد میشین یه سری محدودیت ها باهاش روبرو نباشین، بهترین راهکار خرید کردن تتر داخل ایران هستش. درسته که قیمت تتر به نسبت دلار یه مقداری بالاتر هست، ولی ارزشش رو داره. حداقل شما خیالتون راحت هستش که دارین یه دلار واقعی رو خریداری میکنین که هر جای دنیا هم که مراجعه بکنین خیلی راحت میتونین اون رو نقدش بکنین. حتی تو یه سری از کشورهای توسعه یافته دنیا، علل خصوص کشورهایی که دور و اطراف خودمون هستن مثل گرجستان، ترکیه، امارات یا خیلی از کشورهای دیگه، دستگاه ATM یا خودپرداز بیت کوین و ارزهای دیجیتال وجود داره که شما از اون طریق میتونید ارز دیجیتالی که اینجا خریداری کردین به سادگی توی اون کشور نقدش بکنین، تبدیلش بکنین به ارز رایج اون کشور و باهاش جاهای مختلف برین خریدای خودتون رو انجام بدین. پس همونجور که احتمالاً متوجه شدی، بهترین راهکاری که شما میتونین باهاش خرید و فروش دلار رو توی ایران انجام بدین خرید کردن تتر هستش، که از قضا اگر شما این کار رو انجام بدین دیگه بحث کلاهبرداری و تقلبی بودن دلار هم براتون به وجود نمیادش. ولی یه نکته ریز اینجا وجود داره. شما باید تتری که میخواین خریداری بکنین و حتما از یه شخص معتبر یا صرافی‌های بزرگ و شناخته شده‌ای که توی این حوزه وجود دارن خریداری بکنین. تحت هیچ شرایطی نرین سراغ افرادی که توی کانال‌ها و گروه‌ها و پیج‌های مختلف ادعا میکنن که ما بهتون تتر میفروشیم، چون احتمال زیاد یه توکن بی ارزش رو به شماها میفروشن که باز شبیه به همون دلار میشه که قبلا توی این ویدیو کامل بهتون داستانش رو توضیح دادم. یه دلار تقلبی که هیچ ارزشی نداره. حتما اگر میخواین تتر خریداری بکنید از صرافی‌های بزرگ و شناخته شده این کار رو انجام بدید. دو تا صرافی بزرگ توی ایران میخوام بهتون معرفی بکنم که شما در قالب این صرافی‌ها خیلی راحت میتونید خرید و فروش تتر که معادل دلار هست رو داخل ایران انجام بدید. اولین صرافی همونجور که توی تصویر هم دارین مشاهده میکنین صرافی نوبیتکس هستش که بزرگترین صرافی حال حاضر ایران به حساب میاد. نزدیک به 10 میلیون کاربر داخل این صرافی فعال هستن و نقدینگی زیادی هم توی این صرافی وجود داره. اگر من به پنل کاربری خودم توی این صرافی مراجعه بکنم، به قسمت قیمت لحظه‌ای برم، میبینین که برای ارز تتر در لحظه داره خرید و فروش زیادی انجام میشه. همونجور که توی تصویرم دارین مشاهده میکنین، در لحظه داره خرید و فروش زیادی داخل این صرافی انجام میشه که همین موضوع نشون میده که ما هر لحظه از شبانه روز که اراده بکنیم میتونیم داخل این صرافی ریال خودمون رو تبدیل به تتر بکنیم یا بالعکسش تتر خودمون رو تبدیل به ریال بکنیم و مشکلی برای این قضیه نداریم. حتی زمانی که شما بخواید پول خودتون رو داخل این صرافی نقد بکنی، اگر یه سری از حساب‌های بانکی بزرگ مثل ملت یا سامان رو داشته باشین و به حساب خودتون متصل بکنی، به شکل فوری میتونین مبلغ ریالی خودتون رو داخل حساب بانکی خودتون دریافت بکنین، حتی اگر ساعت کاری بانک نباشه و روز تعطیل باشه.
پس این یکی از مزیت‌های بزرگی هستش که صرافی نوبیتکس در حال حاضر در اختیار ما قرار میده. دومین صرافی بزرگی هم که توی ایران در حال حاضر وجود داره صرافی تبدیل هست که توی ماه‌های اخیر هم همکاری‌های زیادی با یه سری از کمپانی‌های بزرگ و شناخته شده مثل دیجیکالا انجام داده که این صرافی هم مثل صرافی نوبیتکس تعداد کاربران زیادی داره. حجم نقدینگی هم که توی این صرافی هست به نسبت بالا هستش که اگر ما وارد قسمت معامله بشیم و حجم خرید و فروش تتر رو داخل این صرافی هم چک بکنیم می‌بینیم که در لحظه داره خرید و فروش زیادی رو ارز تتر توی این صرافی اتفاق میفته. احتمالاً یه نکته‌ای رو متوجه شدین، اونم این که قیمت تتر توی صرافی نوبیتکس با صرافی تبدیل متفاوت هستش که دلیل اصلی اون تفاوت این دوتا صرافی هستش. شما بهتر هستش که توی هر دوتا صرافی حساب کاربری خودتون ایجاد بکنید. زمانی که خواستین خرید ارز تتر رو انجام بدین، هر صرافی که قیمت پایینتری وجود داشتش داخل اون صرافی خرید تتر خودتون رو انجام بدین. هر صرافی هم که بعداً خواستین فروش تتر رو انجام بدین قیمت بالاتری داشت، توی اون صرافی فروش خودتون رو انجام بدین که این شکلی به نسبت عامه مردم بتونید یه مقدار سود بالاتری رو به دست بیارید. از اونجایی که قیمت تتر به نسبت قیمت دلار همیشه توی ایران بالاتر هست، یه چیزی هولوش 500 تومن 1000 تومن قیمت بالاتری داره معامله میشه که دلیل اصلی اونم کارمزدهای بالایی هستش که برای تهیه تتر توی ایران اعمال میشه که در نهایت اون قیمت بالا داخل صرافی ها هم اتفاق میفته. هر دو تا صرافی هم از اونجایی که معتبر و بزرگ هستن، شناخته شده هستن، چندین سال هم هستش که توی این حوزه فعالیت دارن، با خیال راحتی میتونیم داخلشون فعالیت بکنیم و این اختلاف قیمته خیلی نباید شماها رو نگران بکنه. مثل خیلی از کالاها و اجناس دیگه‌ای که تو سطح کشور اختلاف قیمت با هم دیگه دارن، تو صرافی ها هم قیمت تتر و ارزهای دیجیتال با هم دیگه اختلاف قیمت دارن و این یه موضوع کاملا روتین هستش. امیدوارم مطالب این ویدیو براتون مفید بوده باشه. حتما این ویدیو رو با دوستان خودتون شیر بکنین که اگر میخوان ارزش پول خودشون رو حفظ بکنن حداقل سراغ راهکارهای اشتباه برای خرید دلار نرن و منتظر ویدیوی بعدی باشین که یه سری از راهکارهای درست و اصولی برای اینکه ارزش پول خودتون رو حفظ بکنین رو بهتون آموزش بدم.